در اینجا چیکار میکنی؟ استاد یک سوال به یادم اومد. شما با مسجد نآمدید، من خودم نزد شما اومدم. بسیار خوب کردی. حالا میبینی پدرت نمرده زهرا رو خانه دار میکنه. با کی؟ از کجا دانم؟ لیکن چی نقشه دارد؟ نه تولین جان، چی نقشه داشته میتواند؟ تنها توی نبیرش رو دیدن میخواهد. نمیدانم. توی نبیرش رو دیدن میخواهد و یا میراثش رو تقسیم کردن میخواهد. معما فروخ، از پدرت آهسته این موضوع را پرسید نمیشود. فروخ باز به این کارش نقطه گذارد. در اینجا امام چیکار میکند؟ تولین جان، پدرم همین طور شدنش رو میخواهد. از دستی من یگون کار نمی آید. لیکن من مناسب نمیبینم. چی میشود؟ چیکار میکند؟ آیا فکری ما یگون قدر ندارد؟ تنها فکری خودش و زهرایش را میکند. آیا تو ملیز و من یگون اهمیتی نداریم؟ تو رو از کار آزاد نکند گفته از این خانه رفتن نتوانستیم. لیکن دیگر صبر کردن نمیتوانم. بس است. تولین جان، جانکم، کمتری دیگر صبر کن. میدانی که عمرش خیلی کم مانده است. سنا، بابایم در کجا باشن ندیدید؟ با اون خونه رفتن. بابا جان، بابا جان، بابا جان با شما چی شد؟ هیچ چیز نیه. برای چی پرسیده ایستاده ای؟ اگر آدم پیر شود به همه چیز ناچیز گریه میکرده است. چشم سیراب میشود. اگر همسالی من شوی بعد میفهمی. فکر میکنید که من به این باور میکنم؟ چیزی رو از من پنهان میکنید تا نگوید از اینجا به یگان جا نمیروم. فهمیدید؟ استاد یک سوال دیگر. هجری بحث اکنون یک سوال میپرسم میگویی و سوال باران میکنی. با خدا که مانده شدم. حالا باشد من از تو سوال میپرسم. تلفن داری؟ ها دارم. بسیار خوب. اینطور باشد و من تلفنت رو نمیدی؟ مرحمت استاد. با مفتی زنگ میزنم. تنها تو سوال نمیدی، ما هم سوال میپرسیم. متاسفانه گفتگوی خصوصی میکنم. بخشش.
لبای الو شوکت این منم تو کی هستی؟ توبه آخرین منم کی هستی تو؟ شوکت مرا دیوانه نکن من کلاس شوکت برادر جان از آوازت نشناختم تو در کجایی چیکار کرده ایستاده ای؟ با من زود سیم کارت گیر و در آنجایی که مرا آورده بودی با آنجا بیا مرا فهمیدی؟ تمام فهمیدم برادر شوکت با دقت باش تا از قفایت یگان کس تعقیب نکند برادر اینقدر وایمه نکن که دیگر به زنگ تلفنت جواب نمیدیم تشکر تا بازدید مایلش خیر شوکت شمایید اوه اینقدر تیز منم با ما به قرارگاه بیایید تو مانند کی باشی ها؟ ندانم به مانند کی باشم من خودم را فکر نمی کنم زهرا فقط بعد مرگم تنها ماندن تو را فکر کرده غمگین می شوم توی تو را ندیده مردن نمی خواهم دخترم بابا جان شما غمگین نشوید خواهرشتان عملی می گردد اگر بار دیگر شما را غمگین می بینم قسم می خورم که عموما آیله دار نمی شوم فهمیدید؟ زهرا نمی خواهم به مثل اپت با شخص نالایق آیله برپا کنی من چون این انتخاب را نمی خواهم تو باید با شخص آیله برپا کنی که آن شخص لایق خاندان ما باشد بابا جان خواطر نشوید حتما گفتگیتان برای می شود زهرا تو در دل کسی را داری؟ دارم داری؟ لیکن دفعه گذشته نیست گفته بودی؟ نگفته بودم برای آن که آن وقت هیچ کس را دوست نمی داشتم چون این خبر خوش را چطور از بابایت مخفی نگاه می داری زهرا؟ حالا چقدر خرسند شدم تصور کرده نمیتونی آن کی باشد ها؟ زود میخوام که شناس شوم اعتراض قبول کرده نمی شود بابا جان حتما شناس میکنن وعده میدهم من باید روم برای آن که سلیم مرا انتظار است تو رو با لباس سفید میبینم بسیار خوش است بسیار خوش است های های لای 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 من بردم اکنون چی کار میکنم؟ صبح بخیر سردارم تر نشوید گفته چتر آوردم صبح بخیر تو در اینجا چی کار میکنی؟ سردارم من برای یاری دادن شما اجازت گرفتم تو چی گفتی استاده؟ یاری چی؟ اجازت چی؟ سردارم من برای دستگیر نمودن کلتا کلاس به شما یاری میرسانم کلاس اون وقت از بیمارخانه فرار کرد که من در آنجا بودم در این کار من هم گناهگارم من خودم را گناهگار می حسابم و برای کمک کردن شما آمدم سردارم برادر مادامی که تو اجازت گرفتی سرت رو در من نکرده به خانه را استراحت کن خوب سردارم من شما را تنها نمیگذارم لیون کلاس از دست رفته است زنم باشه مرا ترک کرده است زود دو شب تا که قسم را از تو نگیرم چی کار کردی؟ آن آقل پدر را کشتی؟ حیوان من به تو چی گفتم؟ نگفتم که او را کشتا بعد بیا اکی کانون کشتنی بودم اما از بیمارخانه فرار کرده است تا حال کسی او را پیدا نکرده است حیوان نخواد یگان خویش و تبار و یا رفیق نداشته باشد
як рафиқи самбусапаз дорад. он самбусапаз меҳмони мо мешавад. чингиз сагҳо чӣ тавр шикор мекунанд медонӣ? аз бӯйро ки ҳис карданд туро ба шикор мебаранд. аз полис пештар ӯро пайдо кунед вагарна ман шумоёнро нобуд месозам. дам шав! маро фаҳмиди иҷрӣ? фаҳмидам устод. устод, саволи охирон бисёр муҳим аст. устод, масалан дар роҳ рафта истодае ки як духтари зебо аз пешат мебарояд ва ба ӯ нигоҳ мекунӣ. худо бахшад, баъд шайтон васвасат мекунад, боз нигоҳ мекунӣ. баъд боз нигоҳ мекунӣ. ин гуноҳ мешавад устод? خانم روز بخیر. یگان مشکلی دارید یا ردی هم؟ ماشینم کار نمیکند. فهمه. اگر اجازه دید من یک مرتبه از نظر گذارم. شما با ماشین سوار شوید تا که با کار درآید. آدم مسلمان با قطب شمال جنگ نمیکند. برای آنکه قطب شمال به نهایت خنک میباشد. نماز را باشد با وقت کشور خود رعایت کرده میخونیم. در اینجا زندگی میکنیم و نماز را با وقت اینجا میخونیم. یک مرتبه ماشین را با کار درآید. استاد، من کمک اکثر سیمه هستم، به همین خاطر تاکسی فریاد میکنم. یک دقیقه خانم، حاضر. یک بار دیگر تکرار کنید. با کار در آمد. کار کرد. تمام، فکر میکنم که دیگر ویران نمی شود. به فکرم ماشین رو میدانید. کمتر. این برای من نه آنقدر مشکلی داشت. تشکر. سلامت باشید. به جای من کسی که نباشد حتما یاری میداد. نام من زیاد. زهرا. از شناسایی شدم. من هم. برای مهمان نوازیتون تشکر. بابایتون بسیار شخص خوب می باشد. خوش آمدید. میخواستم که برای وقت خوش آمدید بگویم، اما فرصت پیدا کرده نتوانستم. هیچ گپ نیه. زهرا چه حال داری؟ اپا جان، خوش آمدی. خوشبخت باشی جونم. از آمدنت بسیار خرسند شدم. با اجازت شما من رفتم. شاد باشید. زهرا این کی؟ ماشین ویران شده بود، به کار در آورد. اگر ماشینت ویران شود امام مسجد رو جغ میزنی؟ اپا شما بسیار شیخ هستید. یگان وقت نقل میکنم. هجری. استاد اگر در قطب شمال هجری با سوالدهی کمتر تنفس میدیم. اکنون رفتیم. تو چی حال داری؟ خوب هستی؟ من خوب نیستم، تماما خوب نیستم. از نه تنها کلاس میگوید و خلاص. از این حالت من دیوانه میشوم. مرا یک سو گذار. تو چی حال داری؟ بابایم خوب هستند؟ بخشیش. سیلین لبه. مایلش آمده ایستادم. خیر. اپا جان، سیلین زنگ زد. من یک کاری ضرور دارم، باید روم. مایلش بیرو. مایلش خوب. خدا یارت بود. هجری زودتر. یه تو سوس راه رفت استاده ای. استاد یک سوال به نهایت مهم پیش آمده است. باز کدام سوال؟
آماده شوید. تانی داملا چگونه انسان است نفهمیدم، فقط با جامعهش میگردد. من همین را میدانم که سله و جامعه تنها وقتی نمازخوانی پوشیده میشود، لیکن استاد زیا باشد با این سله و جامعه شب و روز میگردد. دوستم مقدس جامعه و سله نیست، دینمان مقدس است. دوستم میرج تو مرا گوش کن. بسیار چیزهای دینی را تو خطا میفهمی. مرا گوش کن برادر. در دین ما نه مقام، نه لباس، نه وظیفه و نه کسب اهمیتی ندارد. بهترین انسان نزد خدا با تقواترین است. این از کجا برآمد؟ رفتیم. یک سوال دارم استاد. مثلا در راه رفته ایستاده که یک زنی زیبا میبراید و با اون نگاه میکنی، بعد شیطان وسوسه میکند باز نگاه میکنی. سوالهای بی منطق رو نپرس. هجری من با تو سوال میدیم. مرحمت استاد. سرتراش خانه در کجاست؟ حالی جان بسیار خوب کردی که آمدی دیگر به خانه آن مرد نرو. ما با اونال جنگ کردیم، امروز نمیروم، همینجا میستم. بسیار خوب. مادام که یک و یک بار جدا شدن نمیتوانی، آهسته او را از خود دور ساز. برای این گپ چشمانت خندان بودنت را نشان داده ایستادن یا اینکه برای جدا شدن قرار دادی؟ بابا من اونال رو دوست میدارم. حالی جان یک مراتبه خطا کردی. تو مجبور نیستی که تا آخر عمرت جفا بکشی. بابا جان مرا مجبور میکنید که من جدا شوم، لیکن زهرا را باشد مجبورن خانه دور کردن ایستاده. این رو چقدر فهمم؟ حالی من آن چیزهای را میگویم که شما دیدن نمیتوانید و در این سن و سال چیکار کرده ایستادم بسیار خوب میدانم. فهمیدم، اما مجبور خانه دور کردن هم درست نیست. دوست داشته ندارد. دارد زهرا؟ لبه اپا جان. دوست داشتد کی باشد؟ شما در نزد بابه مسید اپا جان؟ بله. چی فهم؟ هیچ گپ نی اپا جان، بعد صحبت میکنی. اگر نوبت با من بیاید همیشه بدتر میگوی. اقلا دوست داشتن یا نداشتنت رو بگو. الو آوازت نامده ایستاده است. هست. برای چی به من نگفتی؟ اپا جان اول با بابایم گفتم، به شما گفتن میخواستم لیکن فرصت نیافتم. خیر وای کی بوده است؟ اپا جان بدتر گپ میزنیم و حالا نمیتوانم گفتم که اگر شما همین خیزیت پرسیدن گرید تماما نمیگویم. فهمم؟ مالش خودت رو احتیاط کن. داشته است. من به تو نگفتم. وای کی باشد؟ دونستان میخواهم. من هم دانستن میخواهم. یک تای دیگر تیار کنم؟ عزیزم جان تشکر. اگر زهرا بیاید میرویم. فهمم. سلام سلیم. سلام آقای چغتای. چی حال داری؟ شکر خوبم. انشالله که لایحه تا وقت شناسایی آماده می شود. البته می شود. زهرا در کجا؟ زهرا نیست، امروز نآمد. ما هم کمتر پس می رویم.
چیگاه؟ استاد باز با وسوسه شیطان گرفتار شدم. برای یک زن نگاه کردم. تو با کجا نگاه کردی؟ با یک زنی که از راه میگذشت. پسر براییم نگاه میکنی و ریشت خوشرو شده است نمیگویی. برای چی با زنها نگاه میکنی؟ یا تو بدنیت هستی؟ شما بسیار زیبا شدید. تشکر هجری. پیش درو. مرحمت خانم. بخیر است آقای چغتای؟ کارهای گفتم رو کردید؟ کاری نیست که بهر تو نکنم. خودت میدونی. چنین صحبت ها به من خوش نمی آید. خودتان میدانید. یک چند کار رو یک جای کرده ایستادیم. اینجا بودن من طبیعی است. به فکرم امروز در کار یگان مجلس نیست. زهرا به زنگ‌هایم جواب نمیدهی. از همین سبب مجبور میشوم که تو را در اینجا انتظار شوم. التماس مرا فراموش نکن. با اجازت شما من کار دارم. زهرا به من فرصت ده. فرصتی چی؟ فرصتی چی؟ گوش کنید. من با شما بغیر از آیدی کار دیگر موضوع گپ زدن ندارم. اگر این طرح دوام دهید آیدی کار هم گفتگو نمی کنم. خوش آمدید. چای نوشیدن میخواهید؟ عذرم نمیخواهم. سلین وقتی با من گپ زدند آقای چغتای در همینجا بود؟ زورو جان اگر در اینجا می بود حتما به تو خبر میدادم. وای آمد تو رو پرسید و برگشته رفت. در اومدگاه مرا انتظار شده است. نه خود کمتر وای می بد کرده است. اوی من تو رو نمی بیاید گفتم. کاش که اومدنت رو میگفتم. اوی من دروغگو شدم. هیچ گپ نی. بیا به یگان جای فراغتی می رویم صحبت میکنیم. سلین من یک کار کردم. چی کار؟ با بابایم و اپام گفتم که دوست داشته دارم. بسیار کاری خوب کردی. این زینه اولی اولادور شوی می باشد. رفتیم این رو جشن میگیریم. شوخی کرده ایستاده ای؟ نه جدی گفته ایستادم. چی خیل نمیشناسی؟ برای خبرگیری کلاس با محبس اومده ای در حجت ها قید شده است. کماندیر برای چی یک بار عصبی شده شما؟ من نگفتم. آخر خودم گفتم که برای خبرگیری آمدم. اگر گناهکار بودنش رو میدونستم نمی آمدم. ای بچه اگر گناهکار نمیشد به محبس محکوم نمیشد. کماندیر شما در حقیقت عجایب آدم بوده. نخواد یگان بیگناه در محبس نباشد. قریب نیمش بیگناه است. خب کن. خب شوکت مرا مشغول نکن. به دستگیر نمودنی کلاس کمر بستم. میفهمی؟ برای دستگیر کردن تو هم کمر بستن نمیخواهم. کماندیر شما پرسیدید من جواب دادم. کماندیر من او را راستیگه اونقدر نمیشناسم. یعنی چی دروغ گویم با وی یگان رفیقگری دارم. از محل ما است تمام. یگان صمیمیت ندارم. چی خیل صمیمیت ندارد؟ او برای تو ماشین دزدیده است. ماشین بسیار زیبا بود. کماندیر خدا زند که ماشین دزدی بودنش را نمیدونستم. وقتی که از خانه من تیلاها را دزدید. چی؟ تیلاها را نیز دزدیده است؟ چی کلاس؟ نه کماندیر شما خطا فهمیدید. تیلاها را زن شونده هم دزدید. لباسایش را میشستم خوراک میپختم اما او چرا مرا ترک نفهمیدم. کلاس در کجاست بگو. کماندیر به خدا که من نمیدونم. اگر میدونستم به خدا که میگفتم. سردارم چی؟ من الکی او را پرسیدم. او نمیدوند کلاس در کجاست. کی پرسیدی؟ پرسیدی؟ دیروز پرسیدم. تو نمیدونی کلتا کلاس در کجاست. پس گیر چای نوش. تو کی میباشی که آدمان را از پرسش میگذرانی؟ تو کی اگر باری دیگر با کاری پلیس دخالت کنی تو را به محبس روان میکنم. رفت برو. کماندیر جان چخیلی که برادر گفت من هم نمیدونم. با اجازت شما من هم روم. شوکت
و گناهکار یاری رساندن و همکاری کردن گناه است. با خبر باش. بله میدونم در قانون ترکیه گناهکار را یاری دادن جنایت است. به خدا اگر میدونستم که از محبس فرار میکنه برایش نان کلچه نمی آوردم. سردارم کلتکیلس از محبس فرار نکرده است، از بیمارخانه فرار کرد. دفع شوید زود دفع شوید روید. سردارم کیلس دفع شو. عصبی کردید. سردارم همیشه گناهگارها را خودش تنها دستگیر میکند، اما کلتکیلس را یک جای دستگیر میکنه. برادر تو کیلس رو تا چه اندازه میشناسی؟ از وقتی در محبس بود. چی شد؟ میخواهی درباره او به تو معلومات دهم؟ البته میخوام. یک دقیقه نویس. کلتکیلس را اگر دیدن خواهی دیده نمیتوانی. بیهوده آواره نشو. یک دقیقه نمیشناسم گفته ایستاده بودی؟ من همو رو مثل تو میشناسم. برادر تو با آدمی نیک مانندی. حیات کوتاه میباشد. وقتی قیمتت رو بیهوده صرف نکن. روی استراحت کن تا بازی. نمیدونم. با ساختکاری بابایم را فریب کرده نمی شود میدونم، لیکن بابایت شد می شود تا میفهمد که در اینجا مقصد خرسند کردنی بابایت می باشد. تو گفته ای که دوست داشته داری، دیگر علاج نداری، برای همین مجبوری. گفتم لیکن زورا جون، آیدی ساخته اویله برپا کردنت کسی درک نمییابد بغیر از خودم. هجری امروز آدم بسیار شده است. امروز نماز جنازه است استاد. جنازه؟ اکای نجمی وفات کرده است. نجمی کیست؟ شما رو نمیشناسید دوملو. مرحمت دوملو گذاره. نه مرحمت، جای من خوب است. دوملو نماز جنازه رو میخواند، برای همین گفتیم. من میخوانم؟ البته دوملو. اینجا بیا. سیم کارت بشیناسنامه لازم. پول. به پول سخنت اثر ندارد. حالی که تو داری من را مجبور نکنید. نماز جنازه شخص ناشناس را نمیخوانم. من این کار را نمیکنم. هجری، آیا تو این مرده را میشناسی؟ بله میشناسم. اگر شناسی مرحمت نماز جنازه را تو بخوان. دوملو این خیلی کار نمیشود. آقای ایراد به هر گفتم نه استاد نه گفته اعتراض میکنید. مثلا این اهمیت کلان دارد. هجری پسرم رو میشناسی؟ میشناسم اما پیش گذر، جماعت انتظار است. کنه پیش گذر، نماز را خون. رفتیم. الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر. آن مردهایی که من میشناسم در بینشان یگان شخصی باورناک پیدا نمیشود. برای چی نمیفهمی؟ جنگ بچه خوب و دلسوز است. باز احوال تو رو فهمیده میتواند. جنگ بچه خوب است اما بسیار ساده. سیر داشته نمیتواند، همه‌اش را فحش میکند. این ساده وای بدنیت دیگرها به تو عاشق. زورو چیکار میکنی؟ من چیکار کردنم را نمیدونم. این فکر تو است. از من پرسیده ایستادی؟ بله از تو پرسیده ایستادم. من تو را نمیفهمم. جنگ ساده است اما برای چی انیل نمیشود؟ انیل نمیشود برای آن که او به من عاشق میباشد. با چی عاشق است؟ وقتی کسی این کارو میکند نباید به احساسات داده شود. اگر به انیل روی خوش نشان دهم رفته به بابایم میگوید اون وقت من تمام. اوه استاد
برای شما از مالینا تورت تیار کردیم. مرحمت. تورت از مالینا؟ بله. بسیار دوست می‌دارم. اینطور باشد استاد. مرحمت. مرحمت دارید. مرحمت. استاد خوش آمدید. تشکر. تشکر استاد. خیریت که دعا کردید او گرفتاری بلای گردید. من یگان کار نکردم. استاد دعای شما گرفت. و ناگهان شد. نامش را گرفتیم آمد. شیطان صفت. تشکر. زهرو یافتم. با خدا که یافتم. چی یافتی؟ تنسل جفتی تو است. او از اوده این کار میبروید. تنسل کی است؟ چی کار کرده ایستاده ای؟ الو تنسل؟ چی؟ یک ثانیه. با تو نگفتم. تنسل جان چه حال داری؟ خدا از تو راضی باشد. این مشتری اعتبار ندارد. الو با کی گفته ایستادم؟ بایلش تو بازدید؟ آمده ایستاده است. کی می آمده است؟ تنسل کمتر پس حاضر می شود. سلین تو دیوانه شده؟ ناپرسیده برای چه زنگ میزنی؟ آدم یک مرتبه از هم صحبتش میپرسد. تمام من رفتم. خیر صحبتی خوب. زهرا جان ایست. بشین آرام شو. التماس بشین. در اینجا که خدمت میرسوند. الو با کی میگویم؟ رفته بیم. آدم بر این شکمش رو سیر کند و رود. در نزد استاد عیب است. برای چی به این میز خدمت رسانده نمیشود؟ اگر اپینو برا نمی بود هیچ وقت نزد این میز نمی اومدم. تو با بیرون بیا. کمک صحبت میکنی. بیا. با تو گپ ندارم. لعنت برای روزی که با تو شناس شدم. گوش کن. اینجا رو زیر و زبر میکنم. مثل خودت میکنی احوالت رو ببین نابکار و دعای استاد گرفتار شدی. استاد؟ کدام استاد؟ با دعای این هوایی گرفتار شدم؟ با استاد این طور رفتار نکن. نحرمتی نکن. تو خب کن التماس. محترم برادرم، کمتر آرام شوید. یگیت نباید عصبی شود. استاد دعای بد کردن درست است؟ با استاد چی طور رفتار کرده ایستاده؟ به تربیه. از اینجا رو. غم ندید. هیچ گپ نی. کبر و غرور آینده ندارد. او مرد بد نیست. در اصل یگیت خوب است. کمتر تنها مانده است. باید تنها نگذاریم. ما باید او را دستگیری کردنمان در کار. استاد التماس با من یاری رسانید. یگان دعای کنید که من از زمین خلاص شوم. دیگر طاقت ندارم. 3 بار خواهرم. این طور نمی شود. ما با کسی رو نمیگوییم. بیا میگوییم. بیا یک جویا به بیرون رویم صحبت میکنیم. با همین تو هم آرام میشیم. بیا صحبت میکنیم. بیا رفتیم. بیا با بیرون. بیا خیلی. زهرا آمد. آمده نتوانست. از پیش خدمت گذاشته نتوانست. برای چی خنده کرده ایستاده ای؟ نمیدونم. کی رو یافتی؟ خنده نکن. به خدا که شرمنده میشویم. سلام. خوش آمدی تنسل جان. چه حال داری؟ زهرا تنسل. سلام من تنسل. زهرا خیلی شدم. من هم. من گرسنه هستم. یک دو چیز سفارش دادم. شما هم یک چیز میخواهید؟ نه تشکر. زهرا دوستی نزدیکی من است. بسیار خوب. برای چی برای سرانسی موار جغ زدی؟ چه مسئله داری؟ میخوام زودتر بدانم. با او یاردم دادن در کار. ما باید به تو باور کنیم. من باور کنی میشود. سیر پنهان داشته میتوانم. همه آدم تنها میماند.
حالا تو هم تنهایی، لیکن با اطراف نشون نده. دویمون دود و فیغان، هوای نمیق، گپ را کوتاه میکنم چی در داره؟ رفیق گرامی، اگر گلویت درد کند با دکتر رفت. من امام باشم نه دکتر. با دکتر گوش، گولی و بینی بیرم. انا دیدی دکتر خود با نزد بیمار می رفته است. خانم دکتر، ما آیدی بیناموسی سخن کرده ایستاده بودیم. بیار. تنسال ما به داماد احتیاج داریم، لیکن دامادی ساخته. منش ما میشم. یک کالا بیار. کم در سیر خنده است. از سیمایش معلوم است. زهرا. دتول دخترم بیو کاش در اینجا می بودی و کارهای شدگی را می دیدی. چی شد است مادر؟ کمی پیشتر نمی در اینجا بود، کمتر بیادبی کرد، لیکن امام زیا سلامت باشه با زبانی شیرینش او را آرام کرده بود. زبانی شیرین ما رو از خونه‌اش برآورده است. این هم همین طور شده. دخترم امام زیا اهل تصوف می باشند. کسی که نباشد بیا میگوید در اینجا کارهای شده را میخواستم که ببینی. من هم میخواستم که کمی پیشتر دیده های من رو میدیدید. وای مولای تعریفیتون بیچاره نمیک رو خفه کرده ایستاده بود. دخترم تو چی ها گفته ایستاده؟ این ناممکن است. بتول جان، ممکن است که به چشمت نموده باشد. صوفی ها را بسیار کس در چنین حالت دیدن. بابای خدا رحمتیت هم همین طور میگفت. ای خدا جان، به اینها حقیقت رو نشون بده. من از پس کارم میشوم. برادر، سیم کارت آوردم. سیم کارت فهمیدم یک کار رو حل کردی، لیکن پستر گپ زن. توبه شوکت. تشکر. سیم کارت به نام هیچ کس نیست. تشکر. از قفای دگون کس را نآوردی؟ نه بس کن. او کیست؟ معلوم نکن. تمام همش حل شد. کالا هم سپاریش داد. به یکم پرسش به همش راضی شد. سلین مرا ببخش، با دوستی نزدیک کده عیب شد. هیچ کم نیست زهرا جان، وای به عیب خودش بیند. احوالمون رو ببین، زیاد خندیدیم امروز، عاقبتش بخیر شود. عصبم ویران شد. برادر چی گپ فهمیدم؟ دوستان گرامی، با شما همین را گفتنی هستم که در برابر صاحب کار بودنتان شما را میباید که انسانی مسئولیت شناس نیز باشید. از شما خواهش میکنم که امشب به خانه اتان رفته سرتان را به بالشت مانید و فکر کنید که به سگ‌های کوچه چی یاری رساندید. با دقتتان یک جهان تشکر. چنگیز، در اینجا چی گپ شده است؟ همه جا پر از داغ شده است. فرش را تازه کنید. احوالش چگونه است؟ حالا با او کار کرده ایستادیم، نصیب نتیجه میگیریم. باری آخر از او خون گرفته. گرد و اطراف خون نشود. تمام رئیس، پروا نکنید شما. هرچی گفتم همان را کن، به من جواب نده. حال او چگونه است؟ او همه چیز را قبول کرد. اگر همه چیز را قبول کرده باشد بگذار رود. عیب است، جواب دهد او را. رئیسمان را کشوید.
دف شو حیوان تو این کارو تا حال نآموخته ای با آخرت رود گفتم. پروردگارا نگهبان باش ما را شوکت لب برادر با غضب خدا دچار شو و تو نگفته بودم که کسی تو را تعقیب نکنه. استغفرالله برادری است. حیوان برای چی امام را آوردید؟ شما چگونه بیدین میباشید نخود آدمی دیندار را با چنین احوال گرفتار کنید تا نه؟ شما از خدا نمیترسید همین گناه های خودم به من بس است؟ و فکرم حل شد انشاءالله با واسطه من شما از خدا نمیترسید؟ همروی سامبوسا پاس یک جویا بودانم. در شو! دستان امام را کشا زاد! وحش را با استخانه برید. دامولا را جواب ده. خدا خواهد از اینجا هم نمازامو میخونم دیگه نمازامو ترک نمیکنم. بابای مولا از برای آنها عذر میپرسم. کارگرهای مرا شیطان وسوسه کرده است. شما میتوانید روید. برید او را. یک دقیقه او را با کجا میبرند؟ دامولای محترم ما با او یک چند سوال داریم. نمیشود ما برابر آمدیم برابر میرویم. آقا چی سوال داشته باشه در همین جا پرسان شوید. جایی که کلس بیناموس را با من میگوید او را زود جواب میدیم. شما پروا نکنید دامولا. نه التماس اینطور نگوید. گناه است. غیبت گناه است. دامولا شما چی گفتید غیبت؟ یعنی انسان را از پسش غیبت نمیکنند. آقا جان وای آقای پدر ما را مجبور کرد که غیبت کنیم. ببخشید دامولای محترم. حالا من از شما یک چی میپرسم. شخصی که کلس گفتید او با شما چی کار کرد؟ مرا پراند. به خانه هم در آمده مرا پراند. شما او را با چشمان خود دیدید؟ دامولا چی دروغ گویم یگان چیز را در یاد ندارم. اگر در یاد نداشته باشید برای چی او را گناهکار کرده ایستادید؟ شاید او شما را نپرانده باشد. دامولا پلیس همش را میداند. او را دستگیر کردن لیکن او فرار کرد. اما از من گریختن نمیتواند. آقا گوش کنید. رفیق من همیشه در قفای من صف میکشد و او را احترام میکنم. التماس از شما خواهش میکنم او را سر دهید. دامولا بخشش من این کار را کردن نمیتوانم. من باید قصاصم را گیرم. رفیق بیناموسی وای مرا معیوب کرد. حال مرا بینید دامولا. دست من از کار مانده است. شما آدم خوب میباشید. با من به اینجا بیایید و گوشتان یک چیز میگویم. تشکر. شکر خدا. تو با آنها گفتی که من از آنگوی مسجدم من برایم سر زدم مرا. نه خرگوش رو نترسان گفتم. خرگوش رو نترسان چی معنی داره؟ من از کجا دانم؟ من هم نفهمیدم. اکنون از برای توش من در بلا ماندم. اگر تو با آنها لازم شدی من میگویم که همیشه در نزد من بودی. آفرین به تو برادر بسیار خوب کردی. رو خبرکشی کن آخی. برای چی؟ ای برادر مرا در شهر تنها بینن زنده به زنده گور میکنن. ای دیوانه هیچ گپ نه. من همیشه با تو میباشم. یا خدایا تو تماما دیوانه شدی. راست میگویی بیهوده خواطر شدم. کاری عالی جناب کردی. تو در نزد او بودی حتی تو را نشناخت. این لباس های امامی به خدا که سرناک هستند. هیچگاه اینها را از سند نکش. شوکت سرزده اینجا لباس امام یکم علاقمندی ندارد. او خاطرش رو گم کرده است. تماما من را نشناخت. برادر این طرفش را فکر نکن. تو کاری امامیت را دوام دادن گیر. راحت باش. دوامش را من حل میکنم. بے پروا گشتن گیر. تیز رو که نماز پیشی قضا نشود. خیر من رفتم تا بازدید. حاله حیاتم
خونه نمیبیام. این چی گفتنی گپ؟ التماس کودک نشو. من کودک شده ایستادم؟ بله. اون آلمان خسته شدم. دیگر نمیخوام با تو بحث بکنم. جانی من هم نمیخوام که بحث کنم. تنها میخوام که خونه بیایی. من به تو نگفته ایستادم. نه. بسیار خوب. این طور باشد خودم تو رو میارم. بیهوده خودت رو مونده نکن. برای اون که تو باید کلاس رو دستگیر نمایی همین طور. دستگیر می نمایم. ای خدا تو دستگیر میکنم میگویده. آفرین حالی. رفتار خوب کردی. برای پایمال شدن خود اصلا اجازت نده. شام بخیر بچه ها. سردارم پیرشکی تو حالا هم در همین جایی. ساعت چند شد؟ سردارم گوش کنید. کلت کلاس از برای بی‌مسئولیتی من شده از بیمارخانه فرار کرد. یعنی من در این کار گناهکار می باشم. دیگر هرگز به این خطاگی راه نمیدهم. سردارم اجازه دهید در دستگیر کردن کلت کلاس به شما یاری دهم. دف شو تا که زیر پا نشوی. دف شو. سردارم آخر دف شو گفتم. سردارم دف شو. Заколка? Заколка نیست. یا خدا کجا شد؟ در کجا افتیده باشه؟ در کجایی؟ این را جسته ایستاده اید؟ تشکر. خیلی منت دارم. سلامت باشید. در ماشین من افتیده است. از آن دخترتون است؟ نه، من آیله دار نیستم. از آن خواهرم باشد.
عذر میخواهم. نمیدونستم. بسیار غمگین شدم. نه، خواهرم زنده است. تنها مدت زیاد شد که یکدیگر رو نمیبینیم. این طور باشد بسیار خرسند شدم. امیدوارم که باز وا میخورید با خواهرتان. خدا خواهد. تکرارم تشکر میگویم. خیر باشید. شبی خوش. بسیار شوخ بود. تا حال همین تا در یک جا ایستاده نمیتوانست. درخت نیست که نچسبیده باشد، دیواری نیست که به بالایش نبرآمده باشد. میدونم. بسیار ملاقات بود. رسم میکشید که بسیار زیبا بود. پیانینو رو بسیار خوب مینواخت، لیکن امتحانها را دوست نمیداشت. اگر امتحان شود راهی گریز رو پیدا میکرد و یگان کس مانع شده نمیتوانست. اگر در رو محکم کنی از دود برا میگریخت. در اصل کودک بسیار خوب بود، به یگان کس ضررش نرسیده است. آقای مدیر، خاطره هایتان را احترام میکنم، لیکن برای دستگیر نمودن کلاس به معلومات احتیاج دارم. احتیاج یگان شناس یا یگان خشتبر ندارد. تا دمی که در اینجا بود یگان کس نه زنگ زد و نه به خبرگیری می آمد. بعدا چی شد نمیدونم. در سن 10 سالگی پدر و مادرش را از دست داده است. خودش را در خوابگاهی اینجا جا گرفتیم و خواهرش را عائله برای تربیه گرفته است. تمام دانسته هایم همین است. این همه را کمی پیشتر به رفیق پلیس نقل کردم. رفیق پلیس؟ سردارم، یتیم بودن کلاس رو نمیدونستم. فکر کردم که اگر خواهرش رو پیدا کنیم بسیار ثواب میگیریم. همین رفیق؟ ها همین. من دوام دهید. چای؟ یعنی که شبچه پریودش توی نبورن آمدم. لبای هجری مهمان دارید استاد. دوستی نزدیکتان رو به نزدتان آوردم. استادی عزیز. هجری این خیلی نمیشود. همه شناس های ما رو با اینجا بیاری کار خوب نمیشود. در آخر نتیجه این کار چی میشود؟ استاد این منم شاگردم. باور که در قصر زندگی داری. یک دقیقه. چی گپ شد؟ استاد گفتم دومولا زیاد به مسجد میاد انتظار شد، لیکن این کس انتظار نشد، گفت ما رو به خونهش ببر. بله. هجری این رفیق از جماعت مسجدی پیشینه ما می باشد که من آنجا کار میکردم. سلامت باشد. این هم مثل تو سوالهای خوب میپرسد. مدت زیاد شد که واخورده نمیتوانیم. معلوم است که سوالهای زیادی دارد. با اجازت شما. استاد میخوام از شما یک سوال پرسم. هجری تو در اینجا با قدر کافی سوال آوردی، برای همین حق سوال پرسی نداری. ها هجری تو اینجا کمی ما را انتظار شو، من با سوالهای برادر جواب میگردانم. مایلش استاد. تشکر زیاد برادر. مدیر با شما زحمت شد تو اینجا آمدید. تشکر گرده. هیچ گپ. سلامت باشید. سلامت باشید. اینجا بیا. سردارم با شما چی شد؟ گپ نزن. سردارم دستم درد کرد. گپ نزن. سردارم اینجا تکیه کن. تو گپ رو نمیفهمی. سردارم برای چی عصبی شده؟ کلاس خواهر داشته است، اگر پیدا کنه ثواب میگیریم. گفتم برای همین عصبی شده. تو چی گفتی استاد؟ این نابکار چی گفتی استاد؟ سردارم شما مرا خطا فهمیدید. کلاس جنایتکار میباشد، ما را دستگیر میکنیم و جزا میدهیم. من کارم را 100% خوب اجرا میکنم سردارم.
نوبه کار کدام کار کاری تو پاسبانی میباشد برای چی به کاری پلیس دخالت کردی ایستاده ای؟ سردارم من اجازت مهنتی گرفتم. من به مهنت کاری چی کار دارم؟ غمگین نشوید سردارم، من وعده میدهم که برای دستگیر کردن کیلاس به شما یاری میدهم. احمق تو به خودت یاری ده. به ماشین سوار شو احمق، به ماشین سوار شو دو شو. سردارم چرا شما همیشه مرا جنگ میکنید؟ به جایت چین برادرم تو برای چی با اینجا آمدی؟ و این دفعه آدمان کنان را از قفایت آوردی. این دفعه میدونی که پلیس اونال مرا کافتکاو دارد. بخشش که ناراحت کردم. برادری آدم اینقدر است. یک بار نمیپرسی که شوکت چی حال داری؟ برای چی اینجا آمدی؟ درست شوکت، برای چی با اینجا آمدی؟ برادرم به حرمت تشکر. وقتی توی کردیم قرض بسیار گرفته بودم. آن زن بیناموس را وقتی که گرفتم تمام مال و ملکم فنا شد. جای کارم را از دست دادم. برادر گفته به نزد تو آمدم، تو باشی مرا چشم دیدن نداری، از خانه‌ات مرا بیرون میکنی. گپ در کجا بود از کالت کلاس نفهمیدم. با فکرم تو عاشق شده ای. من عاشق؟ زود تشخیص های بی اساس رو پیشنهاد میکنی. از گوهرک چشمانت میبینم که تو عاشق شده ای. این دختر کیست؟ نبیره آقای اکرم. آقای اکرم کی؟ صاحب این خانه میباشه. رئیس. بس مایل شوکت امشب در اینجا ایست. لیکن پگاه چیز و چورت رو جمع کرده از اینجا رفت. من خودم تا تیار شدن شناسنامه‌ام در اینجا میباشم. اگر شناسنامه بگیرم زود از اینجا میروم. مایلش برادر. بار دیگر به من برادرم نگو، استاد. مایلش استاد، شما خواطر نشوید. یک اطراف رو از نظر گذران. تو برای چی اطراف رو از نظر میگذرانی؟ رفته من تو رو در اطراف دور میزنونم. اینجا بسیار زیبا بوده است. اینجا رو چطور درون خانه میدروی و نمیبروی. محکم کن. مایلش استاد، زود بیایید. هجری تو در همینجا بودی؟ استاد خواستم همراه شما یک جایه با مسجد بیرویم صحبت کنم. بیا صحبت کنان میرویم. استاد یک چند سوال داشتم. سوال نده، برای آنکه سرم پر از سوال شد. اجازت دهید تا همش رو فهمانم. تو اینقدر سرگپ بوده ای؟ یک دم خب کن، دمت رو گرفته شین. سردارم من اویدی کیلاس معلومات پیدا کردن میتوانم. علی کبوتر در محبس دوستی کیلاس بود. شاید او یگان معلوماتی دارد و کلت کیلاس کبوتر او را خلاص کرده بود دریا دارید. برای همین کبوتر شاید که با کلت کیلاس یاری داده باشد. اینجا بیا دستونت رو نزدیک کن. برادر خوبی من از من دور کرد، فهمیدی؟ بار دیگر در نزدم نیا. رف پرس و پاچه خواستگت را کن. از ماشین فرا رحمت سردارم، از باوریت تا نمیبرایم. رحمت سلامت باشید. دریاداری همیشه دروغ میگفت. دریادت هست؟ دریادارم. دروغ گو. انا این میشود دامادی دروغ گو. زورو جون خنده نکن. من تو سحر خواب نکرده اینها رو دیده بر اومدم. تو باشی میخندی.
دیده ایستادم لیکن به مثل تو در هیجان نیستم. این طور باشد بیا میرویم. رفتیم برایم. حاضر هوکان میآید. اوه بچه، هوکانش کیست؟ من فراموش کردم که به تو گویم. هوکان لایحه‌کش میباشد. نواری لایحه‌شناسی همون رو میسازد. ها. خلاص رولی دامادی ساخته رو بازی میکند. دوگانه جان خاطر نشو. از دلم حس کرده ایستادم که این کار رو حل میکنیم. والله قسم. آیا این حس به حس کنی اول مانندی ندارد؟ بایدم نور. اوه همه خوش و خرسند. زهرا تو رو خیلی شد که خندون ندیده بودم. میخندی ها؟ خنده به تو زیبنده است. به شما چی لازم بود آقای چغته؟ سیلین من میروم. تو همه چیز رو جمع کن بعد بیو. سیلین چی شده ایستاده است؟ آقای چغته یگم گپ شده است. چی کار کرده ایستاده؟ آیدی چی پرسیده ایستاده؟ ما در حقیقت کار داریم. میدونی من زهرا رو بسیار دوست میدارم، لیکن تو باشی به من یاری نداده ایستاده. به شما چی طور یاری دهم؟ چه خیلی که من به تو یاری میدهم همین طور. آقای چغته ما آیدی لایحه همکاری داریم. اینجا یاری شما چی دخل دارد؟ اگر من نمی بودم به پا ایستاده نمیتوانستید. از این پیشتر چند کارو برباد دادی میدانی؟ زهرا برای همکاری همون زیدیت نشون داده بود. میبینم که رفتارش درست بوده است. سلین تو مرا خطا فهمیدی. زهرا برای خاطر من این همکاری رو دوام داده ایستاده است. اگر شما کار رو با دیگر چیز آمیخته سازید ببخشید. در بین یگان خاطر بینی نمیموند. از من تنها گفتن است. سیلین کجا شدی؟ بخشش دوگانه جان تو رو انتظار کردم. با چغته بسیار صحبت نکن. با همه چیز دخالت میکردگی شده است. من با او همکاری رو قطع کردن میخواهم. زهرا جان تو خودت میدونی. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله. کجا شده؟ انا آقای حقم آمد. کنی بیاید. سلام. سلام. زهرا تو هستی؟ نه سیلین. زهرا. از شناسایی شدم. اویدی به نوارگیری سریال آنقدر معلومات ندارم، لیکن میخواهم که از اول خواسته هایم رو به شما بگویم. معاشم در هر قسم چندی است؟ میبخشید از آن ما از یک قسم عبارت است و چقدر دوام کردنش معلوم نیست. همین طور؟ همین طور است. این فیلمی بدهی است مگر؟ نه فیلمی حجتی. توبه کردم. میز رو ببین چه خیلی زیبا است. وای نور نیست؟ در کجا بنشینی؟ با خدا کی وای است؟ کی از امریکا آمد؟ زورو با خدا پیدا کردیم. چی؟ داماد را یافتیم میگویم. آقای حقم به شما تشکر میگویم. باز ما با شما تماس میکنیم. دویم همین خیل میشود. ما رو همیشه دعوت میکنند، همین که نرخم رو میگویم بعد زنگ میزنیم. افته با من زنگ نمیزنیم. تشکری زیاد. نظروید. آنور. ببخشید یک دقیقه. کمی پیشتر با خانمان چی گفتگو کردید؟ بخشیش شما کی هستید و برای چی میپرسید؟ من راهبر آنها میباشم. نور؟ من حاضر میگویم مایلش. وای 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 زهرا، خوش آمدی. چی حال داری؟ روز بخیر. سلیم. ای خدا، این چی تصادفی خوش است؟ دوستم ما رو فراموش کردی؟ من شما رو فراموش نکردم. اگر شما نمی بودید دانشگاه رو من ختم نمی کردم. کنی نقل کنی چیکار کرده گشتی؟ آنور جان تو رو در آسمان جستجو داشتیم که در زمین بوده. به تو احتیاج داریم.
селин чӣ кор карда истодаӣ? мелис лабай бо чиғатои муносибатат чӣ гуна аст? дар рӯзҳои наздик аз они ман мешавад. осон бовар мебошӣ чағатай аз зуҳро канда намешавад. канда мешавад. ҳоло мебинӣ хоҳиши ман мешавад. мебинӣ. салом духтарҳо. ин ки аст? намедонам. шумо ки ҳастед ва дар ин ҷо чӣ кор мекунед? ман Шавқат. хеле хурсанд шудам. шумо зебо, ҳаво зебо, ҳавз зебо. об хунук аст. либоси обозӣ надорам, лекин бахшиш як дона ангур гирам. ангурро дӯст медорам. ин ки аст? мелис, ин шахс кист? модарҷон, ман намедонам. ором шавед, ором. ман хеши домуло ҳастам, хонум. ба хонаи шумо меҳмонӣ омадам, назди домуло. нобакор, ту дар инҷо чӣ кор карда истодаӣ? худамро бараҳна ҳис кардам. астағфирло, интавр ҳис накунед. ту роҳгард, ба ту ҳис мекунонам. бародарҷон, неки ту дар биишт афтодаӣ. бахшиш, роҳгард. тавба, худаш кам буд ки меҳмонашро овардааст. духтарҳо, хона дароед. ҳозир. мелис бархиз. ин тавр бошад, ман ҳам розӣ. ба хотири шумо. дар дилатон ягон касро доред? яъне барои мушкили пешна омаданаш мепурсам. ягон дӯст дошта надорам. озодам. дар дили ман ба касе ҷой нест. ман назди дӯстонам равам ки айб шуданаш мумкин. ин вохӯрӣ хеле муҳим аст. пагоҳ боз во мехӯрем. иҷозат диҳед. ин тавр боша телефон мекунам. хуб, ташаккури зиёд. албатта хонум. селин, майлаш хайр. саломат бошӣ. дӯстам, барои ҳамаш ташаккур. бисёр хуб. саломат бошед. то бузди. саломат бошӣ. салом хонумон. фикр мекунам ки ин бародар ҳам артист аст. кори заруратон ҳамин буд? барои ширкат навори шиносоӣ омода сохтед. барои чӣ ба ман нагуфтед? шояд ман ҳам ёрдам медодам. чӣ? бо он писаре ки бо шумо ҳамсӯҳбат шуд гап задам. ту ба кори мо чӣ кор дорӣ чағатай? ту моро таъқиб карда истодаӣ? моро ба ҳоли худамон гузор, фаҳмидӣ? майлаш. тамом. аммо агар ягон кор дошта бошед, надоре. то бузди. аз ҳар куҷо пайдо мешавад. ҳеҷ гап не зуҳроҷон, домодро пайдо кардем. дигар ҳамаш сафсата. ман ба ту 100 маротиба нагуфтам ки дар атроф нагард. аз ин ҷо набаро гуфта будам. барои чӣ аз ин ҷо баромадӣ? барои гирифтани ҳавои тоза баромадам. чӣ хел ҳаво? дар хонаи ту ҳаво намерасад. шуд, бас. устод, шом бахайр. зӯҳраҷон, шом бахайр. ба фикрам меҳмон доред? бале, меҳмон дорам. хуш омадед. хуш бошед. шом бахайр. зӯҳро дар куҷост? бори охир бо имом дар суҳбат буданаш дида будам. бо имом? алиҷон, медонӣ ки мо имом дорем. нишида хонум, имомро низ ба хӯрок даъват намоед. танҳо ҳамин намерасид. дар хӯроки оилавӣ имом чӣ кор дорад? ба табақ хӯрокро ҷамъ намуда ба наздаш бубаред. нишида хонум, ба фикрам нашунидед? имомро низ ба хӯрок даъват кунед гуфтам. чиро интизор ҳастед? майлаш ҷаноб. ягон чиз бигӯ. гап зан. хаб нашид. чӣ гӯям? падарҷон, ба фикрам ба хӯроки оилавӣ бегонаро даъват кардан камтар нохуш аст. багоз шумо хубтар медонед. ман намедонам. падарҷон, шояд ин аз рӯи одоб набошад. зӯҳро, дар куҷо будӣ?
بابا جان کمتر کارم بسیار بود و راه سیر ماشین بود. عذر میخواهم. زهرا جان لبه با باید امام را به خوراک دعوت کردند. بابا جان شما یک تای من. او با مهمان هایش بود. ها؟ نشیده خانم مهمان امام را نیز دعوت نمایید. حاضر دعوت میکنم. مرحمت. باش جایتون. بله برادرم، بار اول در خانه نومان چای می نوشیم. شفقت برای چی خانه‌مان گفته ایستاده؟ یک شب میستی و از اینجا میروی. تو اینجا را صاحب شدی؟ تو برای چی دایی ما این طور میگویی؟ مرا رنجانده ایستاده ای؟ تو در اینجا تنهایی چی کار میکنی؟ با تو همدرد رفیق لازم است. همدرد؟ تو؟ از تو همدرد نمیبراید، از تو تنها درد میبراید. خودم بر سرم یک دنیا درد دارم. پلیس اونال دیوانوار مرا جستجو دارد. از او پناه میشوم گفته امامی کرده ایستادم. در کودکیم کاش که با کرسی قرآن میرفتم. در حد اقل دعا را میآموختم. امام ساختکار نمیشدم. این کار دشوار است؟ البته دشوار. در یک عمر نماز نخواندگی را در یک روز خواندی ها؟ آب طهارت خنک نیست؟ خنک؟ اساساً سحر آب خنک است. باور کردم که تو طهارت کرده پای به طهارت به مسجد میروی. نابکار به اخلاق گپ نزن. به طهارت نماز خوانده نمی شود. نماز کاری جدی است. خدا میزند دیوانه. تو تماما نمازخانه مرا نپرس. کنی بگو قماربازی رو بس کردی؟ چه قمار؟ برادر من توبه کردم نمیدونستی؟ خب کن خب. تو چی توبه کنی چی نکنی؟ داملو شما بخیر. آقای اکرم شما را به خوراکشان دعوت دارم. فهمم میآیم. تشکر. سلامت باشید. تشکر. آقا شام بخیر. خوش آمدید. برای دعوتتان منت دارم. مرحمت. تشکر. مرحمت. شام بخیر. خوش آمدید. گذارید. مرحمت. سلامت باشید. من دیگر صبر کرده نمیتوانم. اگر ما ناراحت کرده باشه میتوانیم برویم. استغفرالله حاج داملا، شما مهمان من میباشید. آقای اکرم از شما خیلی منت دارم. هیچ گپ. مرحمت. با اشتهایتون. بخشش من حاضر میآیم. لبای تو در کجایی؟ در حولی هستی؟ تو که نامدی من آمدم. در اینجا چی کار داری؟ در اینجا چی کار دارم؟ برای بردن تو آمدم. با یک شرط میروم. در نزد همه از بابایم عذر میپرسی. آقای اکرم برای دعوتتان تکرارا تشکر میگویم. تواضع و دستگشودیتان نشون میدهد که انسان برای انسان بودنش در نزد شما قدر کرده می شود. انسان برای انسان بودنش با قدر است. مال، ملک قدر آن را زیاد کرده نمیتواند. مرحمت با اشتهایتان.
انا برای چی عذر پرسم؟ با او چیکار کردم؟ дар шаби зодрӯзи зуҳро чӣ кор карданатро фаромӯш кардӣ? زنک جان برای چی فقط همین گپ رو میگویی؟ میدونی که کار داشتم. корат тамом шуд? келасро дастгир карда тавонистӣ? نه دستگیر نکردم لیکن دستگیر میکنم. ин тавр бошад аввал ӯро дастгир кун. حله زنک جان التماس. унал маро гӯш кун. ту то ин одамро дастгир нанамоӣ рафторат дигар намешавад. ин рафторат маро ғамгин мекунад. аввал рафта келасатро дастгир намо, баъд барои бурдани ман биё. шарту шароити ман ҳамин аст, фаҳмо? حله جونکم. خیلی که مولانا گفته است بسیار آدمان را دیدم که در تن لباس ندارند، بسیار لباس را دیدم که در درونش آدم نیست. مرحمت. تکرارا تشکر میگویم. ما را شرفمند کردید. سلامت باشید اکای اکرم، برای گوشبیرا منت داریم. ممکن است که پیانینا رو ببینم. پیانینو؟ ها. مرحمت. تشکر. تشکر.
حلالت بود برادرم. دهان همه مک شاده ماندنم این طرف. با تو فخر کردم. ای شوکت بیهوده گپ زنی رو بس کن. من با نمازی خفتن میروم. خدا نمازهایت رو قبول کند. سلامت باش. پیانین نواختنت رو میدونستم، لیکن گپ‌های وزین رو کی آموختی؟ تو چی گفتی من تماما نفهمیدم. یک سخنی رو که وای لباس آدم بود چی بود؟ راستی گپ نفهمیدم. شوکت همه اونها رو از این دفتر پیدا کردم. خاطره استاد می باشد. تو هم در وزنینی موندی برادر. نه من به تمام حیاتت عوض می شود. مجبور هستی که به خارجه روی، آدمان دیگر، فرهنگ دیگر. از همه مهمش از جستجوی خواهرت دست میکشی. شوکت با تو یک چیز میگویم. از جستجوی خواهرم هیچگاه دست نمیکشم. او به جستجو پیدا نمیشود، لیکن پیدا کرده جستجو کننده میباشد. من هیچگاه از جستجوی خواهرم دست نمیکشم. من رفتم. مایلش خدا نگهبانت. الا جون صحت شده است. کنی بیا بیا. شام بخیر. شام بخیر. اکا در کجایید؟ داملا کمتر صحبت میکردیم. آقای خلیل کاری ضرور دارم. یگان شام دیگر میآیم. شام بخیر. داملا پرسیدن عیب است و یک چیز پرسم. آقای ایرول اگر پرسیدنش عیب باشد برای چی میپرسید؟ شام بخیر. این چه خیل داملا است؟ با یگان سوالمون جوابی نمیدید. ایرج از خدا ترس، نخود از خفای کسی که نماز میخونی باز غیبت کنی. عجب و چیکار داشته باشد؟ بیا از قفایش میپوییم. آخر گناه است. خی بیا میرویم. جامه و سالش رو برآورد. اکی هجری دیدید؟ شب بخیر. آقای انگین در همینجاست؟ او در اینجا نیست. اکا چه خیلی روزی گذشته اومده؟ همین روزی گذشته خانه رو خریدم. خدایا شب بخیر.
акай ҳиҷрӣ бубин ҳама ҷоро назорат дорад. барои чӣ ин тавр мекунад? намехоҳад ки ягон кас бубинад. аммо ман фаҳмидам ки устод зиё чӣ кор кардан мехоҳад, чӣ кор мекунад. баъд мефаҳмонам. биё рафтем ки боз набинад. биё меравем акай ҳиҷрӣ. лабай шом бахайр. оғои эролро меҷӯям. оё дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунад? як кӯча поёнтар аз тарафи ҳамин хона мебошад. ба онҷо чӣ қадр рафтан мумкин? аз ин ҷо поёнтар меравед, ба кӯчаи рост гардид. хонаи чорум мебошад. ташаккури зиёд. саломат бошед. роҳи сафед. ассалом. чӣ мехоҳед? якчанд рӯз пештар омада будам барои шиноснома. фаҳмо медонам. оғои ингин наомаданд? дирӯз занг зад. насиб як ду рӯз пас меояд. ташаккур. ба худо ки шабона аз ҳоли тамоми хонаҳои ятимону бечораҳо устод зиё хабар мегирифт. мо инро бо чашми худам мондидем. акай ҳиҷрӣ, ба худо ки бо чашмони худам мондидем. аз ин бармеояд ки шабона ин корро мекардааст. бале. ба худо одами нек будани домулоро медонистам. бо дасти росташ хайр мекунад, дасти чапаш намебинад. ман боварӣ надоштам. худамро айбдор ҳис кардам. устодамон саломат бошад. дар он ҷо мон бо иштиҳои то. бо иштиҳои то. о кӯдакҳо биёед. биёед. биёед ширинакони ман. имрӯз тортоямон бепул. кани дароед. марҳамат. марҳамат. марҳамат дароед. шинед. кани инҷо шинед. шинед. ҳамаатон шинед. шин ҷоним. модарҷон, инҷо чӣ шуда истодааст? напурс духтарам. мо аз чизе хабар надоштаем. устод зиё ки ту аз ӯ хуш надорӣ ба мо дарси инсонӣ дод. дарсе аз аҳволи камбағал хабар гирифтанро ва ба онҳо ёрӣ доданро ёд дод. нафаҳмидам. оиди чӣ нақл карда истодаед? устод зиё гуфта истодам. устод зиё баъди намози хутан пинҳонкорона ба камбағалон барои кӯмаку чародаро мезадад. ҳамон одам? бале. бетулҷон, беҳуда гуноҳашро гирифтӣ. гӯш кун. агар ту ба мо ёрӣ диҳӣ, мо ҳам ба ту ёрӣ мерасонем. калта келас дар куҷост? дар пуштад. маро масхара мекунӣ? инро баред. як дақиқа. ҳозир ӯро ба гап медарорам. не. агар ҷои келасро ба ман нагӯӣ, калаи кабутаратро меканам. сарде ӯро вагарна туро мекушам. ӯро сарде. мегӯӣ. сарде ӯро мегӯям. сарде ӯро мегӯям. майлаш мегӯям. ӯро бигӯ сарде. дар худ калаи ин хучроякро ман аз тана ҷудо кунам. ту дар ин ҷо чӣ кор карда истодаӣ? ту рухсати меҳнатӣ гирифтугу? мебаъд шумо сардори ман нестед. сардори ман комиссар унал аст. ӯ метавонад ба ман амр диҳад. шумо амр дода наметавонед. ҳамин тавр не комиссарам? карокай поёнабте. ассалому алайкум. хуш омадед устод. салом алайкум. инҷо чӣ шуда истодааст? домуло моро дар ҳайрат гузоштед. чӣ гуфтанам онро намедонем. хуш бошед. тинҷ аст? бо хайрхоҳиятон моро дар ҳайрат гузоштед. барои чӣ то саҳар ба фақирҳо ёрӣ доданатонро аз мо махфӣ нигоҳ доштед? агар ҳиҷрӣ ва оғуз намебуд, мо бехабар мемондем.
شما ما را تعقیب کردید. ما با مردم محله خودمان جمع شده برای یاری پول جمع کردیم و برای تقسیم کردن این قوطی ها شما را انتظار شدیم. استاد به دعای خیر شما. آمین آمین. تقسیم میکنیم. داملا، یک صاحب کار این یاری مخفیتان را شنیده درس عبرت گرفته است. بابا، وای هم شنیده است؟ وای با شما وا خورده خیر کردن میخواد. این سراغش. هجری جان، به استادمان یاری ده. پدر، من هم همراهشون روم. مایلش پسرم. این شخص کی بوده است؟ یک صاحب کاری محل ما. مایلش، من رفته با میخورم. کنی شما از پیش گذارید. روید. راهی سفید، خدا یارتان باد. ایشان را حرمت کردیم، گلویمان را خفه کرد. لیکن نام من نمیک می باشد و قصدم را میگیرم. دانستمان. شما تا سحر من را تعقیب کردید. شما دیگر کار ندارید. لابای زهرو. نور، این بیگاه آمده میتوانی؟ نه، تماما تو خواطر نباش جانم. همین که من وعده دادم البته که میایم جانم. مایلش تو دیدار. تمام مایلش احتیاط کن زهرو. خیر تو بگو. زهرو؟ زهرو؟ کیست؟ بابا جان. لبای جانم؟ شما رو با یک نفر شناس میکنم گفته بودم. بله، گفته بودی؟ این شما شناس میکنم. همین رو گفتنی بودم. نه خود. این بسیار خبر خوش می باشد. بسیار خوب. بیا خانه درو کنی؟ همه اینجا جمع شوند. شما هم بیایید. چی شده است؟ پدرت باز برای چی داد زده ایستاده است؟ پدر جان یگان چیز شد؟ بله شد. بسیار واقع عجیب شد. امروز زهرا جانمان شوندهش را با ما شناس می کند. زهرا، این بهترین خبر است. برای همین بیگاه همتان را در اینجا انتظارم. فهما؟ کی باشد؟ ما میشناخته باشیم. مادر، برای چی ما از این خبر نداریم؟ در اصل برای چی تو خبر نداری؟ اگر این کار میشد بسیار آسان میشد. زود حل بکردیم. لیکن عشق بسیار دشوار است. من در این حیات چیزی از عشق دشوارتر ندیدم. اگر نشود نمیشود. تو دوست میداری، وای دوست نمیدارد. این طور شدنش ممکن است. این چیزی خرید و فروش میکردگی نیست. با پول نمیشود. من همچنین عذاب را کشیدم. دیدی که نمیشود. خودکشی میکنی، از پیشانیت میپرانی. عذاب عشق را من میدانم. شما خوب هستید؟ اوکی کامون. زنها مردای قهرمان را دوست می‌دارند. چنگیز با برادر چقدر یاری دید. او را قهرمان کنید. مایل شکا. با من کی بودنی زهرا را نگویی به هیچ کجا نمیروی. تو دیوانه ما سال گذشته جدا شده بودیم. مرا غم نده. آنور، تو برای همون زن شده از من رفتنی؟ تو دیگر کار نداری ها؟ من و تو از هم جدا شدیم. فهمیدی؟ آنور حالا تو میبینی.
شما را تکرارا دیدم بسیار خوش است. از این برمیآید که در یاد دارید؟ البته در یاد دارم دامولا، چون این مردان خدا را چه خیلی در یاد نداشته باشم. لازم نه. این بچه ها شاگرد هایتان هستند؟ هجری دست بوسه نکن. شنیدم که یک امام به تمام فقیران محله یاردم میداد است و من هم خواستم که حصه خودم را گذارم. سمکه بیار. در باخری گذشته درک کرده بودم که شما امام خیرخواه می باشید. دامولا در گوشم یک چیز گفته بودید یادتان است؟ دامولا در اینجا 50,000 لیره می باشد. انشالله. محکم کن. در اصل 20,000 لیره دادنی بودم، اما غیرت شما را دیده 30,000 دیگر زم کردم. التماس این کمک ناچیزی ما را به اعتماد رسانید و در حق ما دعا کنید. بده. در حقیقت ما رو در غفلت گذاشتید. کم بغلان بسیار خرسند می شوند. استغفرالله داملا، استغفرالله. خدا از شما راضی شود. شما کار دارید، وقتتون رو نگیریم اگر اجازه دهید. بفرمایید داملا. رفتیم. تشویش نکش، من خودم. تشکر. داملا بیدرک نشو. هجری این سمکه رو گرفته راست به محله روید. من می آیم. نظارت کنید. ما همش را با اینا باید گرفتیم. بسیار خوب. اکنون دور روید. دور استید که درک نکند. ها، دروغ بودگیش معلوم نشود. کاری کنید که مرا پی نبرد. ما او رو غم میدهیم و شما اومده او رو خلاص میکنید. فهمو؟ اینها کجا شدند؟ خاموشید! خاموشید! از پایهایش بردار! از پایهایش بردار! چی شده ایستاده است؟ سرده مرا! گم شوید! دف شوید!
زهرا تشکر زیاد. تشکر. نترس، من همینجا. خوب هستی؟ تشکر زیاد. زخم دار شدید؟ هیچ گپ نیست، زخمش خورد است. التماس به بیمارخانه روید. نه لازم نیست، من بیمارخانه رو دوست نمیدارم. من در داروخانه مرهم میمالم. خیر نباشد به کارخانه من میرویم. ها در آنجا آنقدر دور نیست. التماس مایلش التماس رفتیم. خود رو تشویش نمیدادی. انا بخیر. زورا جان تو رو یک دقیقه ممکن است؟ استاد بخشش حاضر می آیم. فهمم. چی شد؟ زورا جان وای مرد کیست؟ از کجای شناس می نموید؟ استاد زیاد امامی مسجدی محل امام در خانه ما زندگی میکنه. در خانه شما زندگی میکنه؟ تو با پلیس زنگ زدی؟ زنگ زدم. یزنا در راه اومده ایستاده است. خوش آمده. خانم زهرا در کجاست؟ زهرا خانم. یزنا. خوب هستی؟ یکم زخم نداری؟ با زنگ زدن سیلین زود آمدم. سیلین سلامت باش. هیچ گپ نه. تشکر. من خوب هستم، خاطر نشوید. یگان کاری بد شدنش ممکن بود اما استاد زیو خلاص کردن. در روزهای نزدیک آن بیناموس را دستگیر می‌نماییم و باید جای حادثه را از نظر گذرانیم. زیو بود چی بود؟ استاد زیو. من باید به او واخورم. حالا باید در همین جا است. بله بله یک دقیقه. عزلان استاد زیو رو ندیدی؟ من ندیدم خانم زهرا. رفیقان مهمون داشتم استاد زیو ندیدید؟ توبه کجا رفته باشد؟ حاضر در همین جا بود. شاید به نماز رفته باشد. آیا شما تلفن وای داملو زیو رو نداره در دستتون؟ آقای مامور من خودش رو میدونم لیکن رقم تلفنش رو نمیدونم. یزنا بهتر خودش به شما زنگ زنم میشود پرابلم نیست. یزنا به شما من گپ دارم. نترسید. آن بیناموس ها دیگر به شما ضرر نمیرسانند. من نگهبان تو هستم. نترس. آقای مامور خطا کرده ایستاده. جب دیده دوگانه یعنی وای فرق ندارد. اما شما من فکر میکنم که برای دوگانه تان ترسیدید. نترسید. سرژانت مایور یعنی یاردمچی کمیسر لونت نمیگذارد به شما ضرر رسد. یک چند سوال دارم. یزنا التماس بابایم از این خبردار نشوند خواهش میکنم. التماس. مایلش
اما جای حادثه را باید بینیم. اولا نامتان را بگفتید. سلین. سلیم. سلین. سلین. نامتان جایی بوده است. اکنون رقم تلفنتان را گویید. لازم می شود. رقم تلفنم را آقای اونسل دارند. این طور باشد از تلفن آقای اونال به من زنگ زنید. روز بخیر. خدا یارتون باد. نایستید. کنی از پای کار شوید. با استاد زیو پولی خیریه را آوردیم. خیرت چی؟ یک صاحبکار با استاد زیو 500,000 لیره خیر کرده است. 500,000؟ بله. حالا آن پولها در دست یکی هجری می باشند. سلین، من سخت ترسیده ایستادم. باز یگان مشکلی نشود. سفسطه نخون. برای چی مشکلی شود؟ در آخر شخص در کوری همون رو پیدا کردیم. جانم، تو خواطر نشو. یگان کس از یگان چیز خبردار نمی شود. گویا که تو در حقیقت اویله برپا کردنی. به هر حال دشوار است. به فکرم اومد. خوش آمدید خانم. زورا شما را انتظارن. نور، خوش آمدی. دوستم خوش آمدید. سیلین، دوستی چی؟ سفسطه نگوی. سلام آقای آنور. سلام. زورا باور کند گفته گل هم آورده است. چی کار کرده ایستاده ای؟ میشنون. نور، در اینجا راست ایسا به این طرف گذر. دخترها شما بسیار زیبا شده اید. تشکر. من با بابایم خبر دادم میگویم شما به حضور در اینجا صحبت کرده ایستید. امکم در آنجا. التماس امکت رو با این کار همراه نکن که در هیجانم. رو بابایت رو فریاد کن. مایل شما صحبت کردن گرید من میگویم. سلام خانم زیبا، خوش آمدید. به شما چطور یاری رسانم؟ به عقل است تو یگان کس یاری پرسید. کدامش؟ انا اینش. بابا جان، شما آواره شده نفرمایید اینجا بیاید در اینجا صحبت کنید. چی؟ داماد اینجا می آید در حجره من. تو چی گفته ایستاده ای؟ کنی زود رو با پایان فرا. من آمده ایستادم. رو حاضر تیار شده می آیم. نور جان، تیاری تبین. بابایم آمده ایستاده است. خوش رو شرمگینانه گپ میزنی، فهمیدی؟ نامرد. اصلی؟ تو چطور در حق من این کار رو میکنی؟ من چی کار کردم؟ با من خیانت کردی. چی؟ هجری. بله با استاد. تو حاضر به من سوال دارم نگوی که طبعا خیره است. من روم که استاد آمد. خیر جان. تا بازدید. استاد امانتتان را آوردم. تمام. با من ده.
با شما جواب. شب خوش استاد. دوستم لیکن من یک سوال دارم. کنی زود بگو در درون این چی است؟ شوکت تو هم سوال نپرس. توبه رفتیم. ها باز با بالاش بینشین. من ندیدم. تو با برادرت معامله خنک کن. لیکن برادرت به این نگاه نکرده لباسهای دوست داشته تو را جمع کرده بیاره. ببین برای چی؟ این لباسها را برای آن آوردم که این دنیا را هم ببینی. کدام دنیا شوکت؟ من خودم میشدگیم بر این شدم. این لباسها را گرفته بیپوش. روزهای گذشته بر این کمتر رقص و بازی میکنی. نور تو با من دوست داشته ندارم گفته بودی. دوستم تو کاری درست کردی. دخترها آرام شوید. تمام آرام شوید. تو مگر دیوانه هستی؟ ما جدا شدیم. خیانت چی رو گفته ایستاده ای؟ از بین یک سال گذشت. تو دیوانه هستی؟ کدام از شما زهرو است؟ زودتر بگوید. خانم اصلیه اصلا حقیقت دیده شما برای نیست. زهرو تو هستی. تو حق نداری که با من گپ زنی. آروم شوید. التماس داد نزنید. بابایم میفهمد. شنیدن گیرد. من همه دانه کشمون چقدر شرمنده هسته. ایستا اصلیه گوش کن. حاضر با تو همش رو میفهمونم. آرام شو. چی رو میفهمونی؟ زودتر فهمون. یک بار برای خواستگاری من چونین گل چونین کشیم و کاستیوم پوشیدن نآمدی. برای اینها باشد. اصلیه گوش کن. یک لحظه آروم است. تمام حاضر همش رو با تو میفهمونم. تمام خاموش استید. زهرو جون بی ممکن نقل کنن. دیگر چاره ای نداری. بابای زهرا با قریبی وفات میکند. میخواهد پیش از مردنش توی زهرا رو ببیند. چی؟ برای خرسند کردن بابایش من اینجا آمدم. دامادی ساخته هستم. بفهم. این همه بازی است. خانم اصلی آرام باشی. تنها خرسند شدنش رو میخواهیم. یعنی شما هر دویتون؟ بله عیناً همین طور. شما فکر میکنید که من بیعقل هستم؟ آیا در نزد شما یکم کودک هست؟ دامادی ساختن بابایش میمرده بوده است. این چی غوغاست ها؟ چطور خوب است؟ وای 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 لیوناردو دیکاپریو تو این رو ببینه اینقدر زیبا شده است. با دستت چی شد؟ هیچ چیز نشده است. چخیل من فراموش کردم. چرا فراموش کردی؟ یک دقیقه تو ما رو اینجا انتظار شو. کمی پس می آیم. وای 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 دوملوی عاشق. زهرا جان یکم پرابلم هست. نه این چی به ترتیبی؟ آیا همه چیز رو من جمع میکنم؟ شما کیستید؟ برای چی اینجا غوغا میکنید؟ این زن چی سفستان میگوید؟ بابا جون چی؟ چی؟ این زن چی گفته ایستاده است؟ بابا جون این یا که این داماد است؟